لذت بریم از ملک خطلان که دارد مردمی شعر و غزل خوان ز ایشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان ز ایشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان سراسر دشتی خطلان لاله باشد و باغش بلبلان در ناله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد گرش سیر تمدن می نمایه تاریخ چندین ساله باشد بیا خطلان که ملک دلنشین است مکان دخترانی نازنین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنت روی زمین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنتی روی زمین است که گوی جنتی روی زمین است که گوی جنتی روی زمین است بیا لذت بریم از ملک خطلان که دارد مردمی شعر و غزل خوان ز ایشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان ز ایشان صنعتی بالا ببینه در دل ما هیچ ارمان سراسر دشتی خطلان لاله باشد و باغش بلبلان در ناله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد گرش سیر تمدن می نمایه تاریخ چندین ساله باشد
یا لذت بریم از ملک خطلان که دارد مردمی شعر و غزل خوان ز عشق صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان ز عشق صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان سراسر دشتی خطلان لاله باشد و باغش بلبلان در ناله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد گرش سیر تمدن می نمایه چندین ساله باشد بیا خطلان که ملک دلنشین است مکان دخترانی نازنین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنت روی زمین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنتی روی زمین است که گوی جنتی روی زمین است که گوی جنتی روی زمین است یا لذت بریم از ملک خطلان که دارد مردمی شعر و غزل خوان ز عشق صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان ز عشق صنعتی بالا ببینه در دل ما هیچ ارمان سراسر دشتی خطلان لاله باشد و باغش بلبلان در ناله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد گرش سیر تمدن می نمایه چندین ساله باشد
حلال نیست. نه حلاله حلاله ای همه میآید نمیخوره چون آخی او درنی چیزی هسته دانا همین شهرهای قرغون تپه کلوب یک چشمه است از همین چشمه آب میخورده خوردگیت حل میشده است اما کم ترک از همین آب میخورم بسم الله الرحمن الرحیم کم کم شور به دست بیا لذت بریم از ملک خطلان که دارد مردمی شعر و غزل خوان زشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان زشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان سراسر دشتی خطلان لاله باشد و باغش بلبلان در ناله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد بیا خطلان که ملک دل نشین است مکان دخترانی نازنین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنت روی زمین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنتی روی زمین است که گوی جنتی روی زمین است این درخت پیستن پیستوش چی آقا نخون 320 بود در تویسون تنم جویش هم مور بجو میشود نه یا او تویزون در گرمی شوه بعد تورش بگوش به حد منظره زیبا بسیار جای خوش رو بیا لذت بریم از ملک خطلان که دارد مردمی شعر و غزل خوان
زعشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان زعشان صنعتی بالا ببینه نماند در دل ما هیچ ارمان سراسر دشتی خط لاله باشد و باغش بلبلان در ناله باشد گرش سیر تمدن می نمایه برا تاریخی چندین ساله باشد گرش سیر تمدن می نمایه چندین ساله باشد بیا خطلان که ملک دل نشین است مکان دخترانی نازنین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنت روی زمین است فرح افزاست باغ و چشم سارش که گوی جنتی روی جنتی روی زمین است که گوی جنتی روی زمین است برخور وطنی من جان وطنی من بلبلی مستانه برخور چمنی من برخور وطنی منه چون جان وطنی من بلبلی مستانه برخور چمنی من بلبلی مستانه برخور چمنی منه نازک بدنان بدان با تو یار منم واسه دل و جان تو رو خریدار منم نازک بدنان بدان با تو یار منم واسه دل و جان تو رو خریدار منم جانانه تویی یک گلی فرخاری اون بلبلی خوش نوای فرخار منم
سر بلنده دوراده در قصدی و خنده نکن بیهوده مردانی دله سر بلنده دوراده فرخور وطنی من چون جان وطنی من بلبلی مستانه فرخور چمنی من فرخور وطنی من چون جان وطنی من بلبلی مستانه فرخور چمنی من بلبلی مستانه فرخور چمنی من بلبلی مستانه فرخور چمنی فرخور